تا حالا باقلوای تابه امتحان کردی؟ اکوکوک امروز براتون آموزش این باقلوای لقمه خوشمزه رو آماده کرده که نیازی به فر و همزن هم نداره. برای شربت 1 پیمانه شکر، 1 پیمانه آب، کمی عصاره زعفران، 2 قاشق غذاخوری گلاب. روی حرارت بذارید تا شکر حل بشه. برای مواد میانی 150 گرم مغز گردو نیمه پودر شده، 1 قاشق غذاخوری پودر هل، 2 قاشق غذاخوری پودر قند، 2 قاشق غذاخوری گلاب. کاملا مخلوط کنید. برای خمیر 1 عدد تخم مرغ، کمی وانیل، 1 قاشق غذاخوری پودر قند، 2 قاشق غذاخوری ماست. مخلوط کنید. 4 قاشق غذاخوری روغن مایع، 100 گرم کره. دوستان حتما کامنت هاتون رو با حروف انگلیسی برامون بنویسید. 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر هم بزنید تا 1 دست بشه. 2 لیوان آرد سفید رو به تدریج اضافه کنید تا خمیر 1 دستی به دست بیاد. خمیر رو به 2 نیمه تقسیم کنید. کف تابه رژیمی رو چرب و آرد پاشی کنید. نصف خمیر رو به این صورت پهن کنید و داخل تابه قرار بدید. وسطش مواد میانی رو بریزید. و نصف دیگه خمیر رو هم باز کنید و روی مواد پهن کنید. روی خمیر رو با هر چی که دوست داشتید طرح بندازید و با چاقو با اندازه دلخواه برش بزنید. برای رومال 1 زرده تخم مرغ و کمی عصاره زعفران رو هم بزنید و با فرچه بزنید روی خمیر. روی حرارت متوسط نیم ساعت بذارید تا پخته بشه. تا داغ هست شربت سرد رو اضافه کنید و روش پودر پسته بپاشید.
بفرمایید. اینم از باقلوایی که به همین راحتی درست شد و طعمش بی‌نظیره. منتظر آموزش‌های بعدی ما هم باشید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.